خوش آمدید به دیدبان. مریم افشنگ هستم. در مورد مطبوعات این هفته از واکنش ها به ناپدید شدن روزنامه نگار سعودی خواهیم گفت. و همینطور دوباره پیش آمدن بحث و گفتگو در مورد حضور خانم ها در ورزشگاه. و در ادامه برنامه دیگه کجا رو باید نگاه کنم؟ جاسوسی، ترانه های تاریخ ساز و هنر سرزمین های شمالی در برنامه های دوبله شده جدید بی بی سی فارسی. سلام آقای بهنود، هفته بیشتر به ماجراهای روزنامه‌نگار سعودی آقای خاشقچی گذشت، ولی در ایران هم یک تحسن‌هایی در جریان بود، معلمان، بازنشسته‌ها و اینا. چیزی در این مورد در روزنامه‌ها بازتابی بود ازش؟ سلام. نه، طبیعتاً مسائلی که تعبیر امنیتی پیدا می‌کنه در روزنامه‌ها کمتر پیدا میشه. البته بودن روزنامه‌هایی که به صورت خبر کوچیکی خبر رو دادند، ولی اینکه به طور عام اتفاق افتاده بشه، نه، اتفاق نیفتاد. بحث قاشقچی هم برخلاف تصوری که خیلی‌ها دارن که در ایران با سکوت گذشته، نه، روزنامه‌ها به سکوت نگذروندن و تقریبا همه از جمله از اولین روزنامه که می‌بینیم نگاه می‌خوایم بریم سازندگی رو ببینیم که این چطور نگاه کرده. اصولا پرونده پیچیده‌ای بود، بیشتر هم اول هفته است. بله، سازندگی تصور کرده که، یعنی برداشتش این است که دعوایی است بین ترکیه و عربستان و همجهت هم میگه که جنگ خلیفه و سلطان. میگه حالا این دوتا مدعی رهبری جهان اسلام بودن یا هستند و بنابراین دعوا اونجاست. ولی در طول هفته که دعوا اصلا بزرگتر از این حرفا شد و اصلا تمام دنیا رو در بر گرفت. بله، بعد روزنامه های آمریکا به خصوص و خود ترکیه مدام هر کدوم یک سندی رو میکردن از جزئیات که واقعا هی پیچیده تر میکرد این پرونده رو. اصولا اینو گفته باشم که نسبت به حوادث مشابه این در هر جای دنیا که اتفاق افتاده، داریم میبینیم که حوادث شبکه‌های اجتماعی دارن کاربرد فعالی پیدا میکنن. بله. یعنی اصولا هیچ شباهتی به موارد قبلی که در دنیا اتفاق افتاده نداره. روزنامه اطلاعات رو بریم ببینیم که اصلا رفته و در مورد فراخوان رهبر در مورد سند بالادستی فکر میکنه. بله، این روزیست که ایشون صحبت کرد در مورد این الگوی اسلامی ایرانی پیشرفت که به گفته ایشون کامل شده است و دعوت کرده است که افراد بیان راجبش نظر بدن. ولی همین این چیزی که به عنوان پایه قرار شده است که افراد بیان راجبش نظر بدن، فراخوان داده شده، همین این رو من شخصا به دقت خوندم و میتونم به تأکید بگم که غیر از 4 جاش بقیهش انشا بود. یعنی بقیهش هیچ حرف اساسی که تا الان گفته و شنیده نشده بود زده نشده بود توش، که به طور مشخص، حالا فارغ از اینکه درست یا غلطه عرض میکنم، به طور مشخص مالی برنامه باشه. اینا بیشتر به نظر میرسه، اگر نخوام بگم انشا، بیشتر به درد مقالات و گفتگو اینا میخوره، شعارهایی که تا همین الان هم نتایجش معلوم شده. در واقع ایران تا سال 1444 جزو 5 کشور پیشرفته جهان بشه از تولید اندیشه، علم و فناوری، جزو 10 اقتصاد بزرگ دنیا بشه و 4 کشور برتر آسیا. این چیزایی که آقای خامنه‌ای بهش در سال 54 هم از زبان پادشاه سابق شنیدیم. نه. که 5-6 سال رو قرار داده بودن برای اینکه ایران جزو 5-6 تا قدرت جهانی بشه که بعد نشد. خب روزنامه اعتماد رو ببینیم که بحث بازنشسته‌ها و این خب این بحث داره خیلی پیچیده میشه دیگه. بحث مربوط به بازنشسته‌ها و به سال لایحه‌ای که تحریک در مجلس به تصویب رسید، شهردار تهران مسئله جدی شد. اگه بخوایم قانون رو روی شهرداری ها هم پیاده کنیم، آقای افشانی باید استعفا بده. ولی بعد بازنشسته بشن در واقع. یعنی باید بله دیگه بره کنار رو دیگه این شغل رو نداشته باشه. بعد اما یه استدلالی هم وسط هست و اون استدلال این است که این قانون قاعدتا در برگیرنده شغلای انتخابی نیست. شهرداری هم الان دیگه شغل انتخابیه، چون شما شورای شهر انتخاب میکنین، اونا شهردار انتخاب میکنن. بریم روزنامه جوان رو ببینیم که به تئاتر بینوایان گویا اشاره کرده که ورود بینوایان ممنوع و اعتراض سلاقه مختلف هنری و فرهنگی به نمایش لاکچریه به گفته این روزنامه برای بانوایان. ببینید، در همه هفته گذشته که آگهی‌های مربوط به بینوایان و قیمت فروش بلیت و تعداد کسایی که تو صحنه هستن 150 نفر
موسیقیدان یعنی کار موسیقی میکنن و هنرپیشه های مشهور خیلی زیادی اومده. خب پیداست که صحبت از یک نمایشنامه فاخر میکنیم، کارگردانش هم کسیست که قبلا هم سابقه در این کار داره. حالا وقتی این عنوان شد، بیشتر شبکه های اجتماعی به فریاد اومدن، شبکه های اجتماعی، و اتفاقا جهت حمله شون هم جهت حمله شون به طرف مؤسسات نزدیک به جناح اصولگرا بود که پشت این سرمایه گذاری ها حضور دارن. الان جوان این رو تیز کرده، ملاحظه بکنین گذاشته هست، ولی تو مطلبی که آقای محرمی نوشته، اگه درست بخونم اسمشون و محرمی نباشه، در اونجا اینطوری نیستش که اعتراض کلی میشه، بلکه به نظرم نسبت به بقیه نوشته هایی که ما خوندیم حتی در روزنامه اصلاح طلب، این نوشته آرومیه، چون میگوید که این که خودش عیبی نداره که نمایش لاکچری باشه. بعد میره به شرح این که این نمایش تو بینوایان چیه، برای چی اومده و اینا، اون وسطا یک لگت هایی میزنه به این و اون و به جناح مقابل و به این حرفا، بعد آخر سرش هم همین به همین جا میرسه که اینایی که دارن میرن اون تو بینوا نیستن. خب بریم روزنامه آخر، مردم سالاری. این گزارش بر مبنای گزارش روزنامه هاست، یعنی گزارشه به هر حال، ولی تو وسطش خود روزنامه هم، یعنی خود مردم سالاری هم اظهار نظر میکنه که همون اظهار نظر است که شده تیتر، و اون اینکه شانس برد ایران، برد ایران هیچ جای دیگه دنیا ندیدم راجع به این قضیه اومده باشه. چون تو مسابقه نیست اصلا ایران، ایران توش نیست. میشه گفتش که این به نفع ایران تمام شده؟ اینو شنیده ایم گفته شده، حتی گفته شده ایران ممکنه بتونه از این شرایط استفاده کنه. ولی حالا برد ایران؟ آره، برد یعنی برد و باخت داریم اینجا، برد و باختی مطرح نیست. به نظرم این تیتر برای این گزارش کلمه برد یه ذره تنده. برمیگردیم و بقیه مجلات رو با هم میبینیم. اما تا لحظات دیگر، بهرنگ تاجدین اینجا در استودیوست تا از تازه ترین برنامه های دوبله شده در بی بی سی فارسی بگیم. مستشار نظامی سفارت فرانسه است، فقط 6 ماه که اومده ورشو. زنم داره؟ فوت کرده. بی خود به دلت صابون نزن سیسیلیا، چون قبل از تو چشم منو گرفته. تا اینکه مجبور بشی نصف عمرتو صرف این کنی که شرم به دنیا آمدن تو آمریکا رو بپوشونی. تابلوی جیغ، زمانی که در سال 1895 به نمایش گذاشته شد، اعتراض عموم را به همراه داشت. سلام بهرنگ، مثل اینکه خیلی پروپیمون این هفته. آره، این هفته یه سریال داریم و دو تا مجموعه مستند. سریال جاسوسان ورشو یه سریال 4 قسمتی، داستان توی سال 1938-1939 درست توی اون بازه قبل از جنگ جهانی دوم اتفاق میفته. ژان فرانسوا مرسیه با بازی دیوید تننت که از دکتر هو، جسیکا جونز و خیلی از سریال های دیگه میشناسین، یکی از بهترین بازیگرای بریتانیاییه، نقش وابسته نظامی فرانسه و سفارت فرانسه در لهستان رو بازی میکنه که حالا این باید مهمونی های رسمی بره. توی یکی از این مهمونی های رسمی اون کسی که قرار بود باش بیاد مریض شده و به جاش براش ترتیب دادن که با آنا بره. آنا یه وکیلیه که با جامعه ملل کار میکنه که بعد جنگ جهانی دوم شد سازمان ملل. یه تیکه از مهمونی رو ببینیم. آنا، تو اینجایی؟ به ما اجازه میدین؟ خواستن سر میز باشیم. از مصاحبتتون خوشحال شدم موسیو بلان. متاسفم سرتو برد. نه به هیچ وجه، ایشون یه مهندس متخصص شنی تانکن، فوق‌العاده است. مرسی حق باز. این خانم زیبا رو کجا مخفی کرده بودی؟ آنا اسکاربک، ایشون سرهنگ آنتونی پاکولسکی. این پاسخ سوال من نیست. ما یه ساعت آشنا شدیم. واقعاً؟ ما دوستان قدیمی هستیم، من باهاش بودم که اینو گرفت، نشان شجاعت. نشان ارتش لهستان برای یه فرانسوی؟ اون تو 1920 جمعی گردان سوار نظام من بود، با حمله ارتش سرخ جنگیدیم. فقط شما دوتا؟ شاید دیگرانم بودن، من یادم نمیاد. قول بدیم بعدم با هم برخصیم. رقص؟ بله،
خب در مورد هر شش بخششان بهت هشدار میدم. این کارو مرتب انجام میدی؟ شوربختانه تقریبا هر شب لب تر میکنم، غذا رو میچشم و همه به نظرم جذاب میان. شعار خوبیه واسه دیپلماسی. اینم یه راه نجات دنیاست. چه مهمونی. حالا این آنا یه دوست پسرم داره که اهل شوروی، فرار کرده از شوروی، توی روزنامه مقاله های ضد شوروی مینویسه، ولی همونطور که از اسم سریال میتونین حدس بزنین داستان فقط همین آشنایی دختر و پسر و اینا نیست. اصلا این سمت وابسته نظامی فرانسه پوششیه برای کار ژان فرانسوا به عنوان جاسوس. افسر اطلاعاتی فرانسه که داره در مورد در واقع اقدامات نظامی آلمان نازی تحقیق میکنه، با لهستانی هم همکاری میکنه. همونطور که میتونید حدس بزنید این وسط پای خبرچینای آلمانی و جاسوسای شوروی و دیپلمات‌های بریتانیایی و اینا هم به داستان باز میشه. انقدر خطوط داستانی زیاد میشه که دیگه توی یه دقیقه دو دقیقه نمیشه همه رو تعریف کرد. خوبه تو چهار قسمت تونسته چی میگن جمع‌آوریش کنه. خب اولین قسمت سریال جاسوسان ورشو پنجشنبه 17 آبان ساعت 9 شب به وقت تهران، 10 شب در کابل، 10:30 شب در دوشنبه پخش میشه. تاریخ و ساعت بازپخشش رو هم که میبینید. قسمت‌های بعدی رو هم که هفته‌های بعد در همین روز و ساعت میتونید ببینید. بهرنگ بعدی فکر کنم در مورد موسیقی و آهنگ‌هایی که گویا تاریخ رو عوض کردن. دقیقاً این مجموعه میاد نگاه می‌کنه که وقایع تاریخی چه تأثیر روی موسیقی گذاشتن و موسیقی چه تأثیر روی اینا گذاشته. برای مثال می‌دونید که دهه 60 و اوایل 70 آمریکا به شدت درگیر جنگ ویتنامه و مملکت پر از تظاهرات گروه‌های مخالف جنگ. سال 1970 توی دانشگاهی در ایالت اوهایو دانشجوها دارن تظاهرات میکنن، گارد ملی میان به اینا تیراندازی میکنن و 4 نفر اینا کشته میشن. نیل یانگ موسیقیدان معروف میاد بر اساس این واقعه یه قطعه مینویسه که یکی از ماندگارترین ترانه های ضد جنگ اون سال هاست. ببینیم. من و نیل خونه یکی از دوستان بودیم. دوستمون با یه مجله برگشت که عکس روی جلدش دختری بود که کنار اون جوون غرق در خون زانو زده بود. نگاه توی صورتش فریاد میزد چرا؟ دیدم نیل داره بهش نگاه میکنه. دیدم که بد جوری روش اثر گذاشت. دیدم گیتار رو برداشت و ترانه اوهایو رو نوشت. Ten soldiers and Nixon coming. We're finally on our own. This summer I hear the drumming for dead in Ohio. منم به نش زنگ زدم و گفتم همین الان یه استودیو بگیر. گفتم دیوید انگار مضطربی، چه خبر شده؟ اون گفت صبر کن تا این آهنگ اوهایو رو بشنوی که نیل همین الان نوشته. احمد استگان که صاحب شرکت نشر موسیقی ما بود تو جلسه ضبط حضور داشت. ما میکس کارو بهش دادیم و بهش گفتیم فورا منتجرش کنه. اونم گفت شما که تک آهنگتون بچه‌ها رو آموزش بدین داره تو فهرست پرفروش‌ها بالا میره. 4 نفرمون به این نتیجه رسیدیم که برامون مهمتره به آمریکا بگیم که داریم دست به کشتار فرزندان خودمون میزنیم. اونم به خاطر اینکه دارن به کاری که دولتشون تو کامبوج انجام میده اعتراض میکنن. باید مستندی باشه پر از آهنگ و قصه های این آهنگارن. دقیقاً یه نکته جالبی که برای من تو همین قسمت بود این بود که برخلاف اون چیزی که فکر می‌کردیم فقط مخالفای جنگ نبودن که موسیقی داشتن، طرفدارای جنگ هم موسیقی داشتن. از اون جالب‌تر این بود که بعضی وقتا یه قطعه موسیقی منتشر می‌شد، مثلا یه قطعه هست مال بروس اسپرینگستین به اسم متولد آمریکا. هم مخالفای جنگ میگن مال ماست، هم طرفدارای جنگ میگن مال ماست. حالا این یه داستانه. توی قسمت‌های دیگه‌اش به چیزای دیگه مثل طوفان کاترینا، مثل فرود انسان بر ماه و اینها هم می‌پردازه و این خیلی قشنگ هم شما یه مقدار قابل توجه آهنگ میشنوین، هم یه چیزای بیشتری در مورد حالا این وقایع تاریخی میفهمین. چه عالی. اولین قسمت مجموعه ترانه هایی که تاریخ رو تعریف کردن رو میتونید پنجشنبه 17 آبان ساعت 7 شب به وقت تهران، 8 شب کابل، 8:30 شب در دوشنبه ببینید. تاریخ و ساعت بازپخشش رو هم که میبینید. قسمت های بعدی هم هفته های بعد در همین روز و ساعت پخش میشه. اصولا این هفته سراغ هنر زیاد رفتید. دقیقاً مجموعه 3 قسمتی هنر اسکاندیناوی تو هر قسمتش به
به یکی از سه کشور منطقه اسکاندیناوی میپردازه. قسمت اول نروژ، دوم دانمارک و سومی سوئد. از کشتی‌های وایکینگ‌ها و کلیساهایی که در قرون وسطا ساخته شده توش هست تا نقاشی مدرن و حتی چیزایی مثل لگو یا در واقع لوازم خونه معروفی که از یکی از این کشورها بیرون میاد. یکی از نکته های جالبی که هستش اینه که منطقه اسکاندیناوی در شمال اروپا خیلی از بقیه اروپا، جایی که تمدن اروپا در واقع شکل گرفته، دور بوده و اینها با همدیگه فاصله داشتن و کلی هم افسانه در موردش هست دیگه. دقیقاً یک کشیش اهل اسکاندیناوی اون زمان مثلا توی قرن 16 اصلا واتیکان اسکاندیناوی رو سرزمین کفار میدونسته. برای اینکه بیاد این تصورات رو تغییر بده، میاد یک کتاب مینویسه با کلی نقاشی که بگه که آره این اسکاندیناوی اینه و بشناسیم، بیایم بریم دوباره کاتولیکش کنیم. مگنوس از کاتولیکای سوئد بود و با نوشتن این کتاب میخواست توجه پاپ و کاردینالهاشو به عجایب و مناظر و طبیعت باشکوه اسکاندیناوی جلب کنه. داره میگه اسکاندیناوی رو پس بگیرید و دوباره کاتولیکش بکنید، که البته هرگز اتفاق نیفتاد. اگر خواندن این کتاب لرزه بر اندام پاپ میانداخت، دیدن نقشه‌ای که ماگنوس از اسکاندیناوی تهیه کرده بود بیشک او را از وحشت در جا خشک می‌کرد. اگرچه این نقشه بسیار دقیق‌تر از نقشه‌های پیشین بود، اما تصاویر ترسناکی از موجودات وحشی را در خود داشت. بدون تردید کتاب ماگنوس به جلب جهانگردی به سوی سرزمین‌های شمالی کمک چندانی نکرد، چرا که تا 200 سال پس از انتشار آن اروپایی‌ها هنوز مناطق شمالی را مکانی وحشی و خطرناک می‌دانستند که باید از آن حذر کرد. یا خدا این چه کتاب جلب گردشگر نیست. حالا باید دید واقعا این حیوانات وجود داشتن نداشتن، قصه بوده، افسانه بوده یا واقعیت. پاگونده ها. آره. خب اولی قسمت مجموعه هنر اسکاندیناوی سه‌شنبه 1 آبان ساعت 9 شب به وقت تهران، 10 شب کابل، 10:30 شب دوشنبه پخش میشه. تاریخ و ساعت بازپخشش رو هم که میبینید. دو قسمت بعد رو هم میتونید هفته‌های بعد در همین روز و ساعت ببینید. نظرها، پیشنهادها و انتقاداتتون در مورد این برنامه و بقیه برنامه‌های دوبله شده بی بی سی فارسی رو حتما با ما در میون بگذارید و ممنونم از همکارم بهرنگ تاجدی. خب آقای بهنود، برگزیده های گزارش بسیار تکون دهنده از روزنامه ایران انتخاب کرده بودید. چند تا انتخاب کرده بودم ولی یه دونه رو فعلا حالا ببینیم با هم دیگه. واقعا بعضی وقتا ترانه بنی یعقوب یک گزارش های میدانی بسیار درجه یک و دست اولی داره. ولی این هفته مریم تالشی هم گزارش خیلی خوبی نوشته بود. تیترش هست کاش این رسم از مهاجران مهاجرت کند. مهاجران یک شهر کوچکیه در 40 کیلومتری همدان. متاسفانه در این شهر گویا ازدواج کودکان خیلی رایجه و اصلا یک سنتیه که هیچ اجتنابی گویا ازش نمیشه کرد و قبلا مثلا چند سال پیش 8-9 سال بوده که دخترها رو شوهر میدادن، الان تازه خوشحالن که 11-12-13 ساله دخترها رو شوهر میدن. خانم بنی یعقوب رفته و با یه دختر 12 ساله به نام سارا صحبت کرده، گفته که دوست داشتی درس بخونی یا ازدواج کنی؟ میگه درس بخونم. دوست نداشتی که لباس عروس بپوشی؟ میگه نه اصلا دوست ندارم. یعنی اون چیزی که بعضی وقتا فکر می‌کنیم شاید این بچه‌ها حداقل به همون لباس عروس دلشون خوش باشه، تو این گزارش می‌بینیم که نه، همچین علاقه‌ای هم ندارن. بعد میگه خب چه چیزه این ازدواج برای جالبه؟ میگه هیچ چیزش برام جالب نیست. تلخ‌ترینش اینه که میره با عضو شورای شهر صحبت می‌کنه، با رئیس شورای شهر صحبت میکنه، اصلا یه چیزیه که خب بابه دیگه، اینطوری هست و این ازدواج ها صورت میگیره و عملا هم گویا کسی کاری نمیتونه بکنه. آقای جلال خلجی عضو شورای شهر میگه که از
ریزش دانشجویان دانش آموزان توی مدارس میگه 784 نفر تو مقطع ابتدایی درس میخونن، 200 نفر به راهنمایی رفتن، 86 نفر در مجموع تو دبیرستانن و میگه ببینید از کجا به کجا میریم به خاطر ازدواج های زود هنگام. خب بریم سراغ مجله چشمانداز ایران. اولش یه مهارت قانونی نوشته خود آقای میثمی. ببینید موضوع خیلی مهمی است، میگه که مرحوم صحابی در پایان دوره ششم مجلس این سوال رو مطرح کردش که وقتی مشروطیت شد یه قانون اساسی نوشته شد ولی بعدش متمم نوشته شد، بعدش قانون مدنی نوشته شد اینا و به طرف جلو رفت، چرا این مجلس ششم با وجود اینکه دولت هم باهاش بود نتونست که کوچکترین تغییری بده و کوچکترین گامی برداره، حتی اون لوایح دوقلو و خاتمی هم پس گرفته شد. این رو مقایسه میکنه با اینکه آقای میثمی میگه که در یه زمانی با مهندس بازرگان رفته بودن کوه، در اونجا از مهندس بازرگان پرسیده که شما که با ولایت فقیه مخالف بودین چرا با این قانون اساسی موافقت کردید، و مهندس بازرگان جواب داده که من در یک وضعیت دوگانه بودم، یه راه هرج و مرج و ملوک و طوایفی در مملکت بود، یه راه دیگه اینه که به قانون رأی بدیم گرچه قانون بدیه، و من دومی رو انتخاب کردم چون به هر حال فکر میکنم بهتر از هرج و مرجه. این میزه گردی که گذاشته با مرتضی حاجی و رضا امیدی در مورد فکر کنم مشکلات معلم‌ها هست. معلم‌ها خب الان مسئله آموزش فرش مسئله حاد رومیزی، آقای حاجی هم به حال سابقه دوره دولت آقای خاتمی رو داره که در وزارت آموزش پرورش بود، و بنابراین حرف بر سر این هستش که برای هر نوع حرکت به طرف بهبود ناگزیر باید یه چیزای پایه‌ای رو عوض کرد. به طور خلاصه در مورد مسئله زنان، اعتیاد زنان، یه مصاحبه کرده با خانم رویا نوری، ایشون جامعه شناس هست و محقق بین‌المللی است، در خصوص در حوزه اعتیاد زنان خیلی کار کرده، خیلی تکون دهنده بود تعریفشون برام. میگه که زن و مرد اولا از نظر جنسیتی در مقابل این قضیه وضعشون فرق میکنه، اینطوری نیست، اینجا یکی با هم نیستن، کاملا مخالفن. آب بدن زن کمتره، وقتی الکل مصرف میکنه غلظت بیشتری در بدنش اثر میگذاره و به همین ترتیب آسیب پذیری بدن زن هم بیشتره. همه اینها فشارهای روانی است که خودش داره. 90% زنایی که مصرف کننده بودن و من با آنها در ارتباط بودم در دوره باروریشون رفتن، یکی از تغییراتی است که در بدنشون ایجاد میشه، میگه یائسگی و باروری و همینطور دوره به اصطلاح قاعدگی، اینا همه دوره هایی است که مردا اینو ندارن، یه دوره خاصی وجود میاد تو بدن. بخش روانشناختی مصرف پاشنه آشیل زنه. وقتی به زندگی این افراد نگاه میکنیم متوجه میشیم تحت تاثیر اتفاقات تلخ بودن. بریم مجله پویه که فصلنامه مطالعات ایرانی است. این مجله رو گویا اختصاص داده به ناسیونالیسم ایرانی، تبارگرا یا دموکراتی. گویا رو ما در حقیقت دست داده بودیم. این فصلنامه مطالعات ایران ایرانی نشریه آکادمیک مهمیه. این شماره سومشه و همیشه وقتی به دست ما رسید خیلی دیر شده بود. مطالب خیلی خوبی توش هست. من از بین مطالبی که دیدم غیر از سرمقاله‌ای که نوشته ما کیستیم، این مرز پرگوهر چیست، آیا ما ای رو میشود به نحوی تشخص بخشید که عمری چند صد هزار ساله پیدا بکنه، بعد این مرزاش کجاست، با کجاست، کجاها میره و اینا، و بعد عرض کنم که مطالب مثلا یک مطلبی آقای دکتر کاشی، قلموز کاشی نوشته درباره روایتی که از دل حرفای آقای دکتر شریعتی در میاد در مورد ناسیونالیسم ملی‌گرایی، معتقد است که این یه روایت پسا استعماری است و امکانها و محدودیت‌های این نوع نگاه رو نگاه کرده. یه مقاله خیلی تحقیقی جدی است. بریم یه نگاهی به تجارت هم بکنیم. تجارت فردا، آیا ایران برای اقامت خارجی‌ها جذاب است؟ بله، این موضوع محوری است که شما هم به درست همین انتخاب کردیم. مرضی محمودی مقدمه‌اش رو نوشته، میگه اصلا آیا ایران برای سرمایه‌گذاری اقامت خارجی‌ها جذابه؟ این سوال پیش می‌کشه. بعد از اون میره یه گزارشی میده درباره اینکه این تابعیت در ازای کارآفرینی که موضوع بانه اصلی این کار اینه دیگه، گفتن که 250,000 دلار اگر کسی بله. بده میتونه بشه اقامت 5 ساله. میگه این در چه کشورهایی هست، یه فهرست خیلی خوبیه راجع به اینکه کشورهایی مثل اسپانیا ویزای طلاییشون معنیش چیه، بلژیک چی کار میکنه، حتی بهترینش میگه آرژانتین هست به خاطر اینکه در اونجا 3 ساله
یکی از سریع ترین مسیر هست برای گرفتن شهروندی و این مثال ها رو همه رو میاره. بعد با آقای کریمپور که صحبت میکنه که متخصص این کار هست و به اصطلاح اهل پژوهشگر اقتصادی است، او میگه که ایران جاذب جریان های متعارف سرمایه نیست و دلیلش هم برمیشموره به دلایل مختلف اینطوره و معتقد است که این حادثه اون نتیجه ای رو که ازش میخوان رو به دست نمیده، ولی به هر از جهات مختلف مجله دیده تش و یکی از مطالبی است که در این شماره خوندم. خب بریم سراغ نکته آخر، شهرونگ. نکته آخر بشه عهده شما، بگو ببینیم چی. کل سفر گذاشته روی کمبودها و شوخی کرده با کمبودها. از متخصص بیهوشی شروع کرده و گفته که مردم سرشون رو بکوبن به دیوار تا بیهوش بشن، برای اینکه مردم به جای استفاده از بتادون جای زخم را فوت کنن ببخشید. بعد دانشمندان ژاپنی هم میگن جای زخم رو بوس کنید خوب میشه. بعد یه چیزی این پایین داره خیلی بامزه است، یک دانشمند امور ارشاد، حالا امور ارشاد دانشمندش چطوریه نمیدونم، ولی میگه که به جای رفتن به کنسرت های گران قیمت در حمام آواز بخونید. بله. میگه که به دلیل کمبود بودجه صدا و سیما مردم به جای تلویزیون به آسمان نگاه کنن. خلاصه اینم از شهرونگ آخر هفته. ممنون آقای بهنود، مثل همیشه ممنون از شما. ولی قبل از پایان برنامه بگم که هفته گذشته بهزاد بلور گفتگویی داشت با امیر تتلو که این گفتگو واکنش‌های زیادی به دنبال داشت. هفته آینده بهزاد مجری برنامه بلور بنفش مهمان دیدبانه تا به سوال‌های شما درباره این گفتگو پاسخ بده. سوالا و انتقاداتتون رو با راه‌های تماسی که همین الان دارید روی صفحه تلویزیون می‌بینید برای ما بفرستید. نظراتتون رو با هشتگ دیدبان به پیامگیر تلگرام ما به آدرس @bbc شما و یا به آدرس توییتر BBC دیدبان بفرستید. میتونید از آدرس ایمیل دیدبان هم استفاده کنید، didban@bbc.co.uk. از طرف خودم و آقای بهنود همینجا با شما خدافظی میکنم. تا هفته آینده شب روزتون خوش.